مهلکا همش را تازه کردی؟ بله. آیدی مصاحبه نجیب یلمز و شعبه کمک چیزی نماند؟ نه نمونده است. خیلی خوب. قسمت نمایش داده شده هست؟ بله. و من ثبت مصاحبه اساسی را ده؟ دیر کردی. معذرت میخواهم. ثبت مصاحبه لازمی. یعنی حقیقیش؟ بله. نسخهش هست؟ نیست. از کامپیوتری تنظیمم کلان تازه کردم. باقی چیزی نماند. بعدیل سپارش دیم؟ اگر در درونش چیزی خواستم نباشد، آن چیزی که به سر این نفری دیگر آمده بود از آن بدترش را میبینم. بله شنیدم. از کناری را با چهره با کسلت سوخته شده یافتم. حتی جگرش سوخته است. با کسلت به قتل رساندن. روزنامه نگاران را دوست می‌دارم. زود خبر میدهد. باز میپرسم بعدیل سپارش دیم که بیند. شما میدانید. فکر نمی کنم که برای ثبت ساخته آوردن جسارت داشته باشی. چه انتظاری؟ وای. ثبت مشهور خودت را میخواهی؟ همین خیل؟ فهمه. خیر دیل به تو میدهد. از ذوق نفسانیت چیزی نفهمیدم. برای تو سن و سال فرقی نداشته است. میتوانم روم؟ از خودت وابسته. میتوانی که روی.
الو مندو تو مثل برادرم هستی همینطور نه؟ گوش کن که چی میگویم. بعد فرصتی من کاری بدی میکنم، کاری خیلی بد، فهمیدی؟ نفری رو میکشم. مرا ببخش برادر. دشمن اشدی من از دخترم چی میخواستی؟ میکشمت. پلیس در دست بوده را پرتا. دخترم در اداره این به ناموس کار میکند. او با ناموس دخترم تجاوز کرده است. دخترم با چشمان گریان به خانه آمد. نه این دروغ، این کار نشده است. خرشی پرتا میگویم، پرتا. اگر نه مجبور میشم تو را پرانم. پرتا زود بزمین دستانت رو با پشتت گذار. رگرد سوی قصد غیر انتظاری بود. من یک باره حمله کرد، قریب بود که مرا نابود. حادثه رو کمی شهر میدید؟ نمیفهمم چی علاوه کنم. در بازپرسی گفتید که به خانه در آمدن پس موردی حمله قرار گرفته. چیزی علاوه میکنید یا نه؟ من از این حادثه در حیرتم. البته تفتیشات گذرانیده می شود. اینجا بودنم را از کجا دانستی؟ دیگر چون این سوال مده. کشتن نتوانستم. به این هم کشتن نمیتوانستی؟ اگر میکشتم؟ کشتن نمیتوانستی. و تو میگویم که اگر میکشتم؟ به این هم کشتن نمیتوانستی، چون این خصلت نداری. تو پلیسی، حتی از پلیس هم بالاتر. تو برای کشتن نه، برای حیات بخشیدن هستی. فهمیدی؟ از عقل بیرون میشدم و مبادا در همانجا به قتلش میرسانیدم. میدونی که برای تو جانم رو میدهم، لیکن اگر او رو میکشتی اون وقت دستگیرت میکردم. فهمیشی عدالت و ادای وظیفه همون از جورگی همون بالاتر است. برادرم، سردار وای بازپرسی. میدونم ریزا، زیب نشو. چی حال داری؟ دادرت از اسکری اومد؟ 2 هفته ماند. آمد به من خبر ده. خوب؟ البته سردار. رفتیم. هنرپا یگون چیز میخوردید؟ بچه ها شما چرا نمیخورید؟ اشتها دارم مگر از دیروز این جانب نجیبم را نشان ندادن. اپا جان به خدای خدا خواهد همش خوب میشود. حقیقت حتما غالب می آید. بیایید به دکان می رویم. امروز حالی رفتن ندارم. حیات ادامه دارد هنرپا. چهره غمگین به شما هیچ نمی زیبد. بچه ها شما هم به مکتب. زود
من با مکتب رفتن نمیخواهم. چرا الپرن؟ مگر تو هم پدرت رو گناهگار میشماری؟ نه. پس چرا؟ زود باشید. سرتان رو بالا نگه دارید. فهمو پدرتون کاری بدی نکرده است. کنی خیزید. دخترم تو ملائکه هستی، پری هستی، نفهمیدم. بس کنید اپا جان. سحری بر وقت به خانه ما آمده. صبح بخیر. صبح خیر. سر میکنیم. سر میکنیم. تو چی کار کرده ای ساده ها؟ سرداری خودت رو هم دستگیر میکنی و هم بازپرسی میکنی به شرف. به حالش مان یگید. گفتم به حالش مان. اگر حالا هم سردارت باشم امر میکنم، اگر نباشم پس به رفیقت که چنین رفتار کردن را نداری. آنهای پنهان میشوند که چیزهای پنهان کنی دارند. اگر بازپرسی نمیکردید من طلب میکردم. چیزی برای پنهان کردن ندارم. حالا من رفیقت را تا کارش انجام دهد. من این اتاق را چون شخص گمانبر ندیده بودم. اکنون میبینم. تیمور اگر خواهی سر میکنیم. سبب همه این همان بی‌ناموس است. ببخشید، اوزان را دیدنی بودم. کاتبش گفت که اینجا می شود. شما کی هستید؟ یگید گندوزال از شعبه تقویت. جناب اوزان بر آمدند. کی بر می گردد؟ نمیدونم. ممکن است شنم. مرحمت شینید. یگون چیز می نوشید؟ نه. نامتون چی بود؟ محلقا، یاردمچی جناب اوزان. بسیار خوب. یاردمچی. خب یک چیز پرسیدن میخواهم. التماس راستش را بگید. آیا هنگام مصاحبه شما در استودیو بودید؟ البته. مگر سردار نجیب در برنامه اوزان در حقیقت همونطور گفته بود؟ یا اینکه در وقت تنظیم سخنها تغییر داده شدند؟ نه، بسیار سخنها گفتند جناب نجیب. لیکن فکر میکنم که به جناب اوزان بیشتر همین سخنها پسند آمدند. ثبت پره مصاحبه آن روزه در دست شما هست؟ نه. آزان دینچر. دیشب شما بودید؟ بله، سرکمیسر یگید گندوزال از شعبه تقویت. پلیسی که دیشب مرا نجات داد. تو چه خیلی پیدا شدی؟ یا آن آدم را خودت تیار کرده بودی؟ ها؟ شوخی کردم. شوخیتان تماما بیجا بود. ما 24 ساعت پلیسیم. فقط تالیتان بلندی کرد. محلقا چیزی اکرام نکردی؟ در کار نه.
نمی نوشم. من برای همون برنامه آخری آمدم. انا اکنون فهمیدم. از سخنهای سردار بی‌طالعت غمگین شدم. راست میگی؟ چخیلی که شنیدم دستگیر شده است. محترم یگیر، میدانی چرا فهمیدیم؟ خزینه اداره را کافتکاف کردیم. برنامه های به دستمان رسید که قهرمانی سردار نجیب و تعریف و توصیفی او انعکاس گردیده است. در حقیقت در چشممان پالیسی بی همتا بود. راست میگی؟ بله. من هم به مثل شما خیلی غمگین شدم. فکر نمی کردم که چنین حرف می زند. ممکن است ثبت پوره تنظیم ناشده را تماشا کنم. برای به اینجا آمدنتان حجت داره؟ پس با دو سبب چیزی از من نخواهید. یکمش بی حجت، دویمش بی اجازت. دیشب در وقت نجات جانت بی اجازت به خانه در آمده بودم. بله، وقتم آمد کرد. دویم این که سحر در کامپیوترمان ویروسی در آمد که تمام برنامه ها را بالکل از بین برده است. چی کنیم؟ کامپیوتر است. یعنی از پروکراتور اجازه هم داشته باشی به تو چیزی داده نمیتوانم. اگر خواهی ثبت نمایش را داده میتوانم. اگر خواهی ثبت نمایش را داده میتوانم. دیگر ثبت نداریم. محلقا. مقصد و به فایده ای که کار کردنت را نمیدانم، لیکن میابم. از روی قانون باید شکایت کنم، لیکن این را نمی کنم. برای جسوری دیروز ابنه، برای احترام داشتن نسبت امنیت. دستهایتان را به پشتتان مانده میگردید. عاقبت کارتان هم همین خواهد شد. سلام آیگون. سلام سیمگن. های به شما سلام دادم. سلام داده باشی. خیلی چی شده است؟ وای برای درس ادبیاتمون کمی کفتکوب کردم. یعنی برای گروهمون. ما دیگر تو را در گروهمون نمیگیریم. نفهمیدم. چی را نفهمیدی؟ تو را نمیخواهیم. لیکن معلم ما رو یک گروه کرده بود برای لایحه. بله اما ما دیگر با تو کار کردن نمیخواهیم. رفت با خودت گروهی یا. برای چی؟ کور هستی. در تلویزیون و روزنامه ها تنها پدر تو است. اگر تو در گروه ما باشی معلم ما رو نمیبخشد. از درس میمونیم. از برای تو شده از سیم بمونیم. به عقلی نکنید. معلم گلشه چنین کس نیست. خواهش میکنم نوربانو اکنون رفت. ما باید درس کنیم. نوربانو کاری کرده نمیتواند. معلم چی خیل میشود؟ گناهکار بودن پدرم معلوم نیست کو. خودتان گفته بودید که به تهمت باور نباید کرد. وای دیگر این دیگر موضوع تهمت معلوم است. احوالی پدرت چنین نیست که راو دخترم یک چند کاری دیگرم هست. آخر معلم یگان گروه ما را قبول نمیکنند. اگر گروهی نیابی وظیفت رو کرده نمیتوانی و از این خاطر از درس بهای 2 میگیری. به او یگان چیزی گفتی؟ اگر به گوشم یگان چیزی رسد چنان میکنمت که نه تنها شرمنده بلکه به محبس میروی. تو هم میروی. چی گفتی؟ من؟ بله همش نقشه تو بود. رو تو نیست کردن میخواستی. خلق مرا شخصی باوری ناک میداند. بگو خلق به تو باور میکند یا به من؟ فراموش نکن وگرنه نیستت میکنم. در هیچ جا کار نخواهی یافت.
بازی از سر کنیم بچه ها. تو را آخر دسته سینف است. دروازه‌بان منم. دفشا او دروازه‌بان داره. آخر و دیگه سینف است. کاری تو نباشد ما او را گرفته. اونا دیوانگی مکن. از میدان برو ما بازی را سر کنه. چی شد آخی؟ اگر با تو گپ زنم معلم ورزش جنجال میکنه. برای چی؟ رو این را از پدرت پرس. بیایید بچه ها بازی کنیم. ماند وای رو بیایید بازی را سر کنید. تیمور او را دیدن ممکن؟ افسوس الحال دیدن من است. اما اصرار نکنید از من وابسته نیست. الو مهلقا سلام. رانو جون سلام. خوب هستی جانم؟ کارهایت چه خیل؟ یگان نویگری هست؟ کارها خیر چه خیل می شدند. یگان واقعا؟ می خواهی بخوریم؟ نه چیزی نیست رانو. گوش کن چی می گویم. گپ بین خودمون فهمو؟ خوب فهمو. برنامه سر می کنم لیکن در تلویزیون. نخواد خیلی خوب. تبریک می کنم. کدام شبکه؟ شبکه شما نیست البته. برای کار میخواهم. رحمت جانم میدونی برای چی پرسیدمت؟ نمیدونم. اگر خواهی روبرو. الو مهلقا کجا شدی؟ همین جایم. چرا خاموشی؟ نه هیچ گپ نی رانو جون. فقط کمی سر کارم. وقتی خوراک هم اومد گرسنه نموندی؟ بیا همراه خوراک میخوریم. میایی؟ مایلش میایم. میفهمم اومده نمیتوانستی لیکن چرا؟ تو چیزی رو نمیدونی رانو. نمیدونی. بگو آخر. من حامله دارم. تبریک میکنم. چی شد مهلقا؟ با تو چی شد؟ با خواستی خودم حامله دار نشدم. مرا تجاوز کرد. چی؟ کی؟ گفتن نمیتوانم. چرا؟ با من تهدید میکند. من نمیگذارم که کسی تو را آزار دهد. کنی با من بگو کیست اون؟ نوبکار؟ اوزن؟ چی؟ مثل وحشی؟ کیهو وحشی شده است رانو. چندین بار در زینوکاری دستگیر شد. با من زورن دست درازی کرد. بعد فهمیدنی حامله داریم خواست که اسقاط حمل کنم اما وقتش گذشته است. کودک کلان او باشد مجبور کرده ایستاده است. فهمیدی؟ من تولد کردن میخواهم. آخر اسقاط حمل جنایت است. از دیگر طرف باشد عائله میفهمی. شرمنده میشوم. شرمنده ای دنیا میشوم. رانو شرمنده میشوم. گوش کن با پلیس خبر ده. رفتن نمیتوانم رانو چون که آوازه میشود. بیین هم آوازه میشود. نمیدونم. بسرم چنان فکرهای میآیند که بعضا میخواهم خودکشی کنم. تولد کنم. از عائله محروم میشوم. اسقاط حمل کنم. خودم رو جنایتکار حس میکنم مثل آن نوبکار. فراموش نکن مهلقا. تنها نیستی. من با تویم. از این مشکلات یک جای میبرایم.
فقط از تو یک چیز رو پرسیدنیم. اگر خواهی جواب ده. این آزن نوبکار که به تو این ناحقی رو کرد با نجیب سردار نیست همین کار رو کرده است رزیل. تو این رو میدانی محلقا. برای آزادی نجیب سردار همون ثبت اصلی رو داده میتوانی. میدانم از او میترسی، لیکن برای فوش نبودن فتنه های آزن باید یگان کار کرد آخر. وگرنه این نوبکاری دوره باز حیات چندین نفر رو برباد خواهد داد. به تو باور کرده میتوانم رانو. البته محلقا تو که مرا خیلی خوب میشناسی. این خیلی مهم، چون که اویدی نامی کوزه چیزی شنیده ای؟ آلپرین؟ آلپرین با تو چی شد بچه؟ همش در همین جا. لیکن نمیدانم دیگر از این مرد چی میخواهی؟ بی این هم محوش کردیم. من با او حساب کتاب دارم. تو متخصص آن ساحه ای. خدا تیار کردی یا به دیگری فرمودی؟ به این کارت نباشد. در اصل یکشان خبری خوبی برایت آماده کرده بودم. خوب است؟ بعد فهمیدم که به میسیس تاره در ساحه امنیت درخشیده ایستاده است. خب بعد از خبر تو من در حق او چیکار کرده میتوانم؟ در پرونده هست. تو فکرش کمت را کن. در برنامه هم نه آنقدر بحث کردم. میدانی ما هر دو در این ساحه به یکدیگرمان درس میدیم. معلوم می شود که رفیقانت با تو چنین رفتار کردند. آخر نوربانو چه عیب دارد؟ کسی گناهگار نیست. خونه رپر نجیب سردار رو در اخبار همچون جنایتکار نشان دادند که این کاملا دروغ است. اخبار همین خیلی چیز است. پگاه یا فردا به گناهی نجیب سردار اثبات می شود، اما با آسانی از زبان مردم دور نمی شود. اپا رانو این سخنها رو برای دوستانت نگفت. همش می گذرد. من فکری دارم. با من کمک میکنی رانو؟ البته، چرا نه؟ شما چی اپا؟ چی فکر داری کراس؟ نوربانو رو از گروهشون پیش کردن. نوربانو باید گروه خودش رو تشکیل کنن. ما باشیم کمکش میکنیم. از دستم اومده رو میکنم. موضوع چیست؟ آینده ترکیه. فهمو. هر موادی که خواهی برایت پیدا میکنم. بدتر خبرت میگیرم. البته کمکت میکنم. مایلش. رفیق سرکمیسر، میخواستم با شما صحبت کنم. گوش میکنم. اینجا نمیشود. کوزه نام شخص. کوزه اون سوین؟ این را یاردمچی آزن گفت با تو؟ بله، محلقا. آها،
و فکرم همون خانمی که امروز دیدم. مگر کوزی از آن طلب کرده است که سردار نجیب را با اغوا به دام گیرد؟ بله، محلقا میداند چون که صحبت تلفنی آنها را شنیده است. پس چگونه باوری داشته است که سردار نجیب را با اغوا به دام گرفتن ممکن است؟ روزنامه‌نگاران را کم مبینید. روزنامه‌نگاری خوب چیزی میخواستگش را به هر راه به دست میآورد. اگر نیتی بد یا غرضناک داشته باشد سخن را چنان میبافد که سخنگوی پس از دیدن نوار در حیرت میافتد. معلوم میشود که آزان بازیچه است. کار اساسی را کوزی میکند. پس از پی سردار کار برده ایستاده است. البته در وقتی انبار را به دست گرفتن آزان را چون پیادهگر استفاده کرد و خواست پای سردار را لغزاند. پس نقش اساسی را کوزی میبازد. به مثل پیشینه. بله. لیکن از انبار کوزی و از دربانان آن در وقت بازپرسی چیزی به دست ندار آورده بودیم. احمقا چیزی نمیدانم. به تو تشکر رانو. اگر معلوماتی نوی به دست داری حتما میرسانم. بپروا باشید. تشکر. الو. سلام جناب سوله. شما کی؟ تشکر. اینقدر تیز فراموشم کرده ای. رنجاندی. یکی از خیرخواهان تویم. این توی حرامزاده؟ انبار ثبت‌هایت را ضبط کردن. از این پس کسی را چیزی کرده نمیتوانی. جای خنده نیست. آنجای ضبط کرده اتانه هیچ است. شما آنجا را انبار بگوید. فکر میکنی که من باور میکنم؟ دیر یا زود نزد عدالت جواب خواهی داد. صبر. شاید هر دویمان جواب دیم. با تو؟ چرا نه؟ هرزگویی مکن. فکر میکنم که ظرفم را نگرفته ای. درباره چی گپ زده ایستاده ای؟ همینجا هستی سوها؟ یا اینکه ظرفم نبکک به تو رسید؟ خیر بودش که دیر به تو رساندن. در حقیقت غمگینم. رزمهای روان کردم را در شکل دیسک خواستم تقدیم کنم. خواستم خودت را در عالم رزمها نه، در عالم فیلم ها تصور کنی. دروغ میگویی. 500 دیسک های تعدیدیت که آنجا از من هم از به دستمان رسید. در نقش ها کی ها بازی میکنن؟ آمیخته مکن. هم را از من میگیرید. فکر میکنی که شوخی دارم؟ فریب میخوری. در آن دیسک نوارهایی هست که حیات عائلوی و کاریت را یعنی آبرویت را به زمین میزنه. آن طرف دنیا هم روی شرمندگی دامن گیرد است. تو از من چی بخواهی؟ انا همین که هر کس در نقش خوب من میخواهم که تو آن را اجرا کنی. حجت‌های را که در عملیات نجیب از انبارمان به دست آورده شده است نابود کن. چی؟ مرا گوش کن. تو کریم اگر نابود کن میگویم. آخری ناممکن است. همه چیز ممکن است سوها. دیسک را خوب تماشا کن. اگر در اینترنت به هم عاقبتش را میدانی بعد میفهمی که همه چیز ممکن میشده است. خود همین شب انجام ده. همه دلیل ها را سوزان. گوش کن. کاری غیر امکان را میخواهی. الو. شخصیت نفری در اینترنت کافه نشسته معلوم شد؟ بله سردارم. خیلی خوب. اتیلا اندیچ. همین گونه حجت در دست داریم؟ یک چند پرونده جنایی دارد به مثل یاره دور کردن، آدم کشی و غیره. در حال حاضر آید به سراغ معلوماتی هست؟ گفت و گفت داریم سردار. اگر کمترین معلوماتی پیدا شود البته خبر دهید. میلش حلیمه. اطاعت رفیق سرکمیسر. رفیق سرکمیسر. بله.
چندی است که از شما قرض دارم. آن خدمتی که در وقتی را بودنی من کردید. حلیمه، ما وظیفه‌مان را اجرا کردیم. هممون برای تو خواطر شدیم. اگر یکی غم دیگری رو خورد، این خیلی زیبا بوده است رفیق سرکمیسر. زندگیت خیلی دشوار است حلیمه. در شعبه تقویت کسی را با مثل تو زحمتکش ندیدم. اگر عمیق‌تر گفتن لازم باشد، من کاری میکرده تو را کرده نمیتوانم. استغفرالله. بیا به سر کار برگردیم. در بازداشتگاه بودن سردار نجیب وجودم را میسوزاند. بیا. دلاور لباش جناب سوها. در را پوش. شین. امور جناب. شین. اگر از تو انجام کاری را بخواهم و بر عوضش مصرف مکتبی 2 فرزندت را به عهده گیرم، اجرا میکنی؟ با جان و دل جناب سوها. هر چی که خواهید میکنم. فکرهای شما شایان تحسین است. چی کار کنم؟ امر کنید. بچه ها چیه؟ همشون خوبند. به مکتب رفتند. خوبند. تنها همین که شما را یاد کردند. همسرم چه حال دارد؟ تشکر به ینگه کیراس. آنها را تسلا میدهد. او را میدانم. حاضر در سرش هر که فکرها آمدگی است. فاتح چه؟ فاتح؟ یگه چی نام بچه ات را کنید؟ تو چه خیل پدری؟ خوب است سردارم. مثل هر وقت شیر، ماما، هوا، ککا. اگر حلیمه نمی بود چیکار میکردم نمیدانم سردارم. با قدر حلیمه رسیدن در کار. به او یگان هدیه باید داد. راست میگوید سردارم. واقعا آن بیناموسی را که با شما این غواگری را کرده است پیدا نمودم سردارم. چخیل؟ آزن تنها یک بازیچه است سردارم. در اصل شما را به این دام کوزه انداخته است سردارم. احتمال است که آزن هم در تهدید مانده است. راست است سردارم. میبینیم. باز بینیم کار این نقاش چگونه است. کارش زیباست. همین خیل میگویم. بله؟ سردارم با اجازت شما. اجازت از شما؟ با ولی من سلام رسان. کوشش میکردم تا هر شب الپرین حکایه ها آید قهرمانی خوانم. یاد کردم. خدا سلام مرا رسان. السلام علیکم. اماکی نعیم بخیر است؟ نام دکان عوض شده است؟ برو از اینجا. اماک چی شد آخه؟ خودت بدانی که چی شده است. من چیکار کردم که اماکی نعیم آخر اماک گفتم.
خودت میدانی دیروز چیکار کردی؟ پلیس شو پلیس. باری دیگر از گذری رازنی میگذاری تو را در همین کوچه راه نمیدیم. رو از ذوالفقار که جزا بگیری دوباره از جا نخواهی خیز. رو از اینجا تیزتر. رو میگویم. یا خدایا توبه. چه خیل می شود؟ چه خیل؟ این اتاق پر از دلیل با این قدر محافظین چگونه در می گیرد؟ چه خیل؟ آرام شو یگیت. آرام شوم؟ چه خیل آرام شوم؟ همان طوری که تو سردارم را بازپرسی کردی همان طور؟ یگیت این حادثه با راه احساس حل نمی شود. دلیل مهمی در دست بوده همان صورت خاکی سر شد و تو از من آرام شدنم را می خواهی؟ در درون خائن و خائن ها هستند. این را نفری میکند که وای در بین ماست. رفیق سرکمیسر. حلیمه تو نبرآمده بودی؟ برآمده بودم لیکن بازگشتم. به شما خبری دارم. این نشانه اتیلاندیچ همون یکی از اینترنت کافه زنهای تهدید را جمع آوری میکرد. بچه‌ها نشانه جایش را یافتند. خیلی خوب. کجا بوده است؟ حاضر در مهمانخانه. زود از جناب سوها برای دستگیر کردن اجازت باید گیریم. نوربانو فراموش مکن. در آینده هر لایحه را آماده سازی قسم‌های آغاز و انجام آن خیلی مهم است. قسمت داخلیش به اتمام رسید. آید قسمت آخری باشد بعضی فکرها دارم گویم. بله. در سرآغاز باید حتما یک چیزی خوبی پیشنهاد کنی. با معلم مصاحبه راسته بودم. همان میشود؟ رنا با تو هم وزنینی میکند. کارت بسیار. نه هنرپا. به این همه کارو نوربانو کرد. من باشم تنها کمک تکنیکی کردم. خیر با اجازت شما من میروم. البته که اجازت. به این هم دیر شد. اپا اینجا بیایید. چی شد؟ نوربانو تو باشی درست رو تایی. برای چی؟ دیشب در برنامه اخبار خبری اویدی راهبر امنیت نجیب یلماز تمام جامعه ما را تکان داد. لیکن مسئولان اخبار پرونده نجیب یلماز را گشودند و با معلومات‌های دیگر هم روبرو شدند. تماشا میکنیم. نسبت سردار امنیت نجیب یلماز خبرها زیاد شده. عین حال نسبت ناحقانه دستگیر کردن پروکورور به همگان معلوم گشت. خبر آخر همه را به حیرت گذاشت. طبق رسانه‌ها نجیب بعد از شهید شدن هممسلکش مندرس با همسر او کیروز عشق‌ورزی میکرده است. این بود اخبار این ساعته امروزه میدان. بی‌ناموس‌ها. رفیق سرکمیسر. ایستید. با شکستن تلویزیون سردار رو نجات نمیدهید. تو هم شنیدی؟ رفیق سرکمیسر جناب سوها اجازت نمیدیم. تو چه گفتی؟ جناب سوها اجازت نمیدهد؟ بله. آخه چرا؟ نمیدونم رفیق سرکمیسر.
گفتند که اوید این شخص معلومات کافی در دست نداریم. مهلت بازپرسی نجیب سردار دراز کرده شده است. با امری سوها؟ این بود اخبار این ساعته سیام میدان. شب بخیر. لوای مینت دارم جناب سوها. چی میخواهی؟ دیگر چی خواهم که تنها برای تبریک کردن زنگ زدم. برای اجرای کارت آزاد هستی. مطمئنم گپ درایی. گپ درا شوم؟ باز از من چی میخواهی؟ الو الو میگوید که اتاقی که در اون دلیل‌ها بود سوخت. تاریخ تکرار می شود. مگر انسان در حیات خودش پند نمیگیرد؟ نفهمیدم سردارم. در رقم خبرهای نبرآوردند. شرم نکنید، خاطر نشید، من خبر دارم. سردارم، سیام میدان خبر نو و تازه پند کرده است و چون همیشه قسمتی را به نفع خودش باخته است. چه؟ فکر مکن. بیا مسئله سوختن اتاق دلیل ها را بینیم. از این پیش به پروکوروری که به کارهای غیر قانونی دست میزد و امر پروکورور دیگری که بازپرسی شد، در نتیجه دلیل ها سوختم و آزاد شد و من باشم عیبدار دانسته شدم. برای همین به رتبه بلندتر مشرف نگردیده سردارم. یک پروکورور گفته سردارم؟ چی شده ایستاده است؟ این چی گپ؟ سرکمیسر یگید از شعبه تقویت. کی بودنت را میدانم. ببخشید جناب سوها. میدانید که حاضر ساعت چند است؟ مگر تو درک نمی کنی که تا گلویت به گناه غرق شده ایستاده ای؟ اتاق دلیل ها سوخت. بله میدانم. به فکرم که تو میدانی که این چی معنی دارد. یک اتاق پر از دلیل های گروهی مخصوص اغواگران میسوزد و تو تنها میگویی که بله شنیدم. همین است مگر عکس العمل؟ سرکمیسر به خود بیا. با کی در ارتباط بودنت را میدانی؟ البته رفیق پروکورور، یک بار دیگر اندیشه کنید. خیلی زود بیرون برو. خیلی خوب. حالا عکس العمل میخواستم را دیدم. به تو نیز تهدید کردند. از این خاطر با سبب‌های بی‌منطق به دستگیر کردن آدمان مهمانخانه مانع شدی. پروکورور، این اغواگران سر نمیشوند. دیدی که امروز تو را فردا نفر دیگر را متهم میکنند. زیاد از 500 نفر را به دام گرفتند. برای تو هم قطعی دارد. عملیات را من گذرانیدم. من با چشمان خود دیدم که اغواگران در دستانشان چی امکانیت هایی که ندارند. خوب چی توصیه میدی؟ همراه کار میکنیم. ای تو چی کار میکنی؟ نگاه دار پلیس نگاه دار.
شهادتنامه رانندگی. پلیست؟ بله، مقبول نشد؟ تو چگونه ماشین میرانی؟ حجت شما رو بینم. چی؟ میخوام پلیس بودن تو رو دقیق دانم. دیده شدی؟ شهادتنامه رانندگیت را نشان ده. نیست. چل نیست؟ نیست. فرا از ماشین. فرا. شناسنامه‌ات را نشان ده. شناسنامه هم نیست. تو چی گفتی؟ از گوشت شکایت داری به فکرم. شهادتنامه ندارم، زیرا نام ندارم. اگر خواهی نامم فاتح، پدرم سرکمیسر امنیت، نامش ایدید گندوزلب، و من تهلکه دارم. چی گفتی تو؟ از گوشت شکایت داری. تو خودت کی هستی؟ کی هستی؟ ها؟ شخصی که تو با فرزندت رو میکشد. باز چه؟ کنی کش؟ کنی کش؟ با سلاح کشتن آسان. تو سربازی خوبی. من سرباز نه، من پلیسم. چه فرقی دارد؟ سلاح اختراع شد و مردی از بین رفت. اگر مرد هستی این کارو با مشت حل کنیم. مردانوار. چی گفتی؟ برای چی؟ چون که تیراندازی ماهرم. از مرگ امکان خلاصی نداری. تربیه گرفته مرا نمیدانی. تربیه مخصوص گرفتم. 20 روز مار خوردم. 3 روز به آب در آب خنک می‌ایستم. 80 کیلومتر در هوای گرما می‌دوم. مگر از آن تعلیمگاه برای بی‌ناموسیت پیش کردند؟ چی شد؟ دردت کرد؟ باز چی؟ چخیره که تعریف میکنن تو شخصی به سلاح رو نمیکشته ای. دستایت را گرم کن. گفته بودم که تربیه خوب گرفتم. تو هم جوان مرد هستی؟ سخنی آخری ندارگو. کارد نامردها در گلویم باشد هم سخنی آخری ندارم. تنها نفرت دارم. کش مرا نامرد ترسانچک. کش تا اسماعیل شوم. دیگه گندزل امروز نمیمیری، زیرا کشتنت امروز امر نشده است. لیکن روز مردنی تو و پسرت میرسد. درو. خدا شفا دهد رفیق سرکمیسر. با شما چی شد؟ هیچ گپ نیست. ساعت تلفن کرد؟ هنوز نه. همه چیز آماده است؟ خبری آزاد شوی سردار نجیب چاپ شد؟ بله رفیق سرکمیسر. خیلی خوب. تنها انتظار شدن لازم است. آفرین بچه ها. خوب بچه ها همه گروه ها تمام شد. به بخش بهادهی گذاریم. من معلمه. من لاحیه دارم. تو گروه نداری کی؟ بله. یگان کس مرا در گروهش جای نداد و من خودم یک گروه شدم. لیکن مرحمت دخترم. بفرما. محترم دیرکتور، معلمه مهربان و دوستان گرامی. خاموش.
پیش از نمایش میخواهم مصاحبه با معلمه گلشاه کردم را یک جا با هم گوش کنیم. دیرکترمون جناب شاهین انسانی احمقترین و بیعقلترین است. میبخشد محترم دیرکتر، معلمه و دوستان گرامی. دادرم الپرین کمی بچه شوخ است. شب در اثنای وظیفه را اجرا کردن کامپیوتر رسیده است. مصاحبه با معلمه بودن را نمیدانم. تنظیمگری کرده است. مصاحبه اصلی 1 ثانیه. آخر معلمه یگان گروه ما را قبول نمیکند. با یک نفر گروه نمی شود. اگر نفری گوید که با یک از گروه می شود، او احمقترین و بیعقلترین است. دیروز دیرکترمان جناب شاهین به صنفمان آمده آید کاری گروه چی گفت؟ ها، فراموش کردی؟ همه صحبت همین است آخر. امروز در پیش ما تنهایم. از گروه هم راندن. دوستای گرامی از من رو گرداندن. یگان گروه ما را قبول نکرد. به همین زیلی که گوش کردید با پدرم نیست چنین کردم. پدرم را چون دشمنی دولت نشان میدهم. دیر و یا زود حقیقت روشن میگردد. بارکالله دخترم. امروز آینده ترک را بحث میکنیم. از این خاطر ما باید اول فکرهای بد نکردن رو پیشه کار خود کنیم. سلام محترم سوها. سلام. دیر باز شد که صحبت نکردیم. جایشان معلوم شد؟ هنوز نه. جناب سوها، ممکن است سبب تلفن کردنت را پرسم؟ بله، ممکن است سبب تلفن کردنت را فهمم. به گوشم بعضی خبرها رسید. بله. نجیب نام پلیس را آزاد کردن میخواسته ای. من هم در چارچوبای قانون حرکت کرده میتونم. این به تو گران میافتد. چه گفتن میخواهی؟ ثبت های نوار را فراموش کردی مگر؟ در دستم بسیار موادهای دیگری هست. من راهبری بازینگرانم. این هم 500 ثبت ویدیویی را از انباری من به دست آوردی. حالان که سوختاری خزینه حجت و فاجعه‌ای بود. ثبت کردی نیازی؟ بله سردار. جایشان معین شد مگر؟ هنوز نه. کمی دیگر وقت لازم. دانسته باش اگر او را آزاد کنی، نه تنها ثبت های خودت را بلکه همه آن نوارهایی را که با معشوقه هایت داری به اینترنت میدیم. من را تهدید میکنی؟ ها، امروز دیگر گونه حرف میزنی. جناب سوها، راضی شو، نترس، به خفا نگرد. صحبت را دوام ده. از این کار تو طاقتم طاق شد. اگر طاق شود چیکار کرده میتوانی؟ آن طرفش نامعلوم. پروکورور باشم هم سرحد دارد. اون طرفی سرحد گذشته نمیتوانم. به من فرقی ندارد. اگر همون پلیس آزاد شود تو محو میشوی. فهمیدی؟ محو. صحبتشان قطع شد. جایش را معین کردیم؟ هنوز نه. یعنی چه خیل می شود؟ کمی دیگر وقت لازم. 100 متر هیچ گپ نه. در کجا بودنش را یافته می توانیم؟ نظر بسنجیش از شهر بیرون در کناری راه. فهمو، با آنجا گروه لازمه را میفرستیم. میبرایم. نیازی اگر یگان معلومات علاوه دسترس کنید البته فرستید. آماده باشید. برخش.
انجام کارت منتداری میخواهد کند. من کار نکردم که اظهاری سپاس کنم. کار همیشگیم. این رو چون هدیه به تو روان کرد. این خار است که نادر است. شمانی ها این خار را مقدس می دانند. می دانی که رابر هم شمان و هم خار را دوست می دارد. این مال توست. می توانی دست کنی. دست پوشکت را برار. احساس کن. گفته بودم خار است نادر. راهبر میخواهد خار را محافظت کنی. محافظت کنم؟ راهبر لختک بازی را دوست می‌دارد، اما او تو را انتخاب کرد تا خاری کلان کرده او را محافظت نمایی. التماس احترام مرا به او رسانید. قریب بود که فراموش کنم. این یکی از خارهای زهرداری است که همتا ندارد. هر که لمس کند در یک روز میمیرد. پا زهرش نیست. پدرود. فهمم. بچه ها ماشین شوفنات پیدا شد. میرویم. مرا پیگیری کنید. گروه در کشزار امنیت اطراف را تامین کنید. برای عملیات آماده باشید. این چیست؟ این ثبت اساسیه که چندان استفاده برده شد. نسخش را گرفته بودم. آزم بیخبر است. ثبت اصلی نجیب سردار؟ بله. غیر از این اغواهای دیگری آزن هم در اینجا هست. خودت را به خطر می اندازی محلقا. مرا خوب گوش کن. آزن تا گلویش به کارهای هر را مشغول است. مصاحبه های پنهانی را تنظیم کرده چون اغوا استفاده می برد و برای این کارش پول طلب می کند که عقلت نمی گیرد. در جزیره ها و استراحتگاه ها قصرهای با شکوه داشته با صاحب بسیار چیزهای دیگر هم هست. این گفته ها به گوشم رسیده بود لیکن کسی باور نکرد. زیرا آزمدینچی را چون خبرنگاری اعتمادناک میشناسند. اعتمادناک؟ باور نمی کنم. محلقا فکر میکنم برای نجات یافتن تو تنها یک چاره داری. چی چاره؟ بیا همش رو در پخش مستقیم نقل کن.
تازه اینجا هم تازه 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 اینجا هم تازه کسی نیست. مگر اینجا تخانه ندارد؟ بیشرفمان را دیدم که در آمدن، اما برآمدنشان را هنوز ندیدم. سر کمیسر لبی جناب کوزی، فکر میکنم که راهتان را گم کرده اید. باید خاموش باشید، ولی حق دارید که سخن آخرینتان را بگویید. حقی گم زدن را ندارم. خیز از جایت. آفرین، در اینجا یگان آلپرین هست. این توپ را به او فرستادن. زنده باد. پیش یگان کس هر هم نمیکنی. خوب اگر کسی پیدا نشود یک جای بازی میکنیم. ها، این عینک رو هم یک کس روان کرد. ببین البته مقبولت میشود. شیر بچه من. برنامه سر شد. شما بخیر. تماشابینان محترم، این دفعه اسناد حقیقی خبری بر دروغ نمایش گذشته را بهر شما تقدیم میکنیم. حالا باشد بیایید یک جای ثبت اصلی نمایش را تماشا کنیم. حاضر به علاوه همه گفته‌هایم شما از من انتظارید که من خود را ضد ساختار دنیوی و دموکراتی معرفی نمایم. تلاشتان همین است. آقای دینچر، التماس به خود آیید. برعکس حال من یک کارمند امنیت بهر حفظ ساختار دنیوی، دموکراتی و عدالت در این تشکیلات 16 سال است که خدمت میکنم. تماشابینان محترم، شما اصل واقعه را دیدید. بعد تماشای این نمایش شما را برای بها دادن برنامه غرضناک آذن دینچر هدایت میکنیم و اینک عاید این خبرنگار اسناد دیگری را برایتان پیشنهاد مینماییم. بعد از آن اعتراف‌های محلقا اولگین را که دوستا این جانب یاردمچی آذن دینچر است تماشا میکنید. حالا باشد به دقتتان میل و رغبت‌های این فاسق بیناموس نامدار استانبول. یکی چرا خاموش کردی؟ دوامش را کودکا تماشا نکنند. اپا زود باشید، تایر شوید، برای آوردن سردار نجیب میرویم. مرحمت سردار. داداجان دشماز یخشتیم داده. نوربانو. شکر خداوند، خدا مددگار است. تشکر. آزادی مبارک سردارم. خیریت که آزاد شد. خدایا خیلی یاد کردم دادم رو. سرکمیسر. سردارم خواهش میکنم. برای نجات دادنم نه، برای آنکه بهترین کارمند امنیت بودنم. استغفرالله سردارم. ببخشید سردارم. الو ممدو، در کجایی؟ در کجا؟ تو چیکار میکنی ای برادر؟ نمیبینی مزارم رو کنده ایستودم، با تو مشکلی نکند. تو دیوانه شده ای چی؟ این بچه از عقل بیگانه شده است مگر؟ گیر تو کم. اگر من بمیرم مجبور میشوی که تنها کنی. چرا میمیری آخر؟ چی شد؟ پیشتر سیری به دستم اومد که داننده این سیر چقدر عمر میبیند نمیدانم. چی میدانی؟ تو هم دانی و پس آن بمیری؟ بله، دلم از دنیا مانده است. وظیفت برای حیات دادن زندگی کردن است.
وظیفه در حیات ماندن است. چند مرتبه باید بگویم. از آن تو چی؟ وظیفه تو مردن است؟ ما استخباراتچیان و مثل معدنچیان در زیر خاکیم. احتمالی چپه شدن است. کفیدنش ممکن. جسممون در زیر خاک، روزکشاییمون در زیر خاک. دوستم مرا میفهمی؟ اگر نگویی تو را گور نمیکنم. بعد جنازه تنتنوی میکنم. تو هم با عقلی. نکته ضعیفی مرا میدونی. مالش گپ تو. لیکن تنها قسمتی رو میگویم. بعد از گفتنم فراموشش کن. فهمیدم. نفری رو دستگیر کردیم. بعد؟ آنها بازیچه های والکنند. و راهبری ناعیان است. خیلی خوب. لیکن کجای این عجیب است؟ مرکز والکان از ناعیان هم ناعیان تر است. انا همین طور. چی گفتم میخواهیم دو؟ آن راهبر احمق. او هم سپارش میگیرد. از کی؟ از رقم 0. رقم 0؟ رقم 0 کی باشد؟ دوستم انتظاری که من جواب نمیدهم همین خیلی نه؟ سوالت هم نادرست. چه خیل؟ تیز کن. حامیان. فیلم در مرکز پرودیوسری همصدا از ترکی و تاجیکی گردانده شد. کارگردان و محرر غیور اشوری رستگار. مهندسی آواز امیدجان علی. پرودیوسر کاملجان سفر. راهبری گروه ایجادی فرهادی سفر. به نقشه آواز داده فیروز عمر، محمد جان شادی، عاطف قادر، ملاحت عبدالله، ناصر حسن، میسای محمد جان، شهرت رحمت الله، دولت عبیدالله، صلاح الدین شکور، نظیرمدی موسی، ملاحت، زهرا، احسان و فردوس. پایانی بخشی 13.